خب از این مقدمه خیلی کوتاه که به مناسبت ورود در ماه محرم و در ماه مهر و پشت سر گذاشتن تابستان و وارد شدن به فصل خزان است که بگذریم به داستان خودمون میرسیم. از مولانا شنیده بودیم که با ما سخن گفت که در کنار ما کسانی گاهی نشستند که اهل دریم ها و خواب های عارفانه اند و اصحاب کهفی در این زمان و در این جهان هم میتوانند وجود داشته باشند که چشمانشون باز باشه و در این حال در خواب باشند و غرض از خواب و خفتگی یعنی غافل بودن از این عالم و نظر کردن به مناظر یک عالم دیگر و درگیر بودن با اندیشه ها و تجربه های ناب معنوی. گفت حال عارف این بود بی خواب هم، گفت ایزد هم رقودن زین مرن. این رو خوندیم. مولانا گفت که از این گونه افراد در کنار شما هستند، یار با تو، قار با تو، در سرود مور بر چشم است و بر چشمت بر گوشت چه سود. از این گونه یارهای قار با تو هستند، یارانی که مثل اصحاب کهفند ولی تو نمی بینی و بانگشون رو نمی شنوی. آنگاه به خاطر اینکه بگوید چگونه می شود که چیزی پیش چشم آدمی باشد و آدمی آن را نبیند، قصه لیلا و مجنون رو برای ما گفت. گفت که روزی خلیفه به لیلا گفت، لیلا معشوقه مجنون، گفت لیلا خلیفه کان توی، گفت لیلا را خلیفه کان توی، کس تو شد مجنون پریشان و قوی، از دگر خوبان تو افزون نیستی، گفت خاموش چون تو مجنون نیستی. لیلا رو دید و در چشم خلیفه چندان زیبا نیامد، تعجب کرد که چرا مجنون مردی باید این چنین پریشان و قوی شده باشد. قوی دو معنا دارد، یا قوی و همون ریشه، یعنی کلمه ایست که از ریشه اغوا میاد، این گمراه، مجنون مفتون تو شده است، گمراه تو شده است. بعضی هم گفتن قوی، غو به فارسی یعنی فریاد، در شاهنامه هم هست مثلا برآورد غو یعنی فریادی بر. مجنون پریشان و قوی یعنی پریشان شد و قوی شد، یعنی فریاد زنان نالان. حالا ایه حال خلیفه به مجنون گفت که، به لیلا گفت که تو بودی که مجنون عاشق تو شد، از دگر خوبان تو افزون نیستی، تو حسن چندانی نداری. گفت خاموش چون تو مجنون نیست، یعنی مجنون زیبایی منو میبینه ولی تو زیبایی من رو نمیبینی و درک نمیکنی. دیده مجنون اگر بودی تو را، هر دو عالم بی‌خطر بودی تو. پس یک چشم لیلا بینی و مجنون صفتی لازم است تا حسنی رو ببیند که دیگران نمی‌بینند.